اینجا شهرک آپاداناست، در حقیقت منطقه 5 شهر تهران، جز محله‌های تقریبا قدیمی آپارتمانی‌های قدیم و محل زندگی بنده. میشایی پتروس هستم، متولد 1355 آبان ماه 1355 و توی خانواده مسیحی به دنیا آمدم، آشوری مسیحی. یک و خرنشه مران الله و تعقد إيشو مریم بطلاق راق بسم شیخ بسم میگه که تو یکی از مسیرهایی که حضرت عیسی می‌گذشته بیماری اونجا بوده و حضرت مریم ازش میخواد که اون رو شفا بده و حضرت عیسی اون رو شفا میده، با دستی که روش میذاره، روش سرش میذاره شفاش میده. تو جالب بحث عید و عید دیدنی و تبریک عید بود. آقای شمس برام پیغام تبریک عید فرستاد. سال نو مبارک باشه. امیدوارم که سال خوبی باشه، سال پیروزی و مثل همیشه موفق باشی و بتونی بدرخشی برای کشورمون و در سطح آسیا هم کلاسای خوبی رو برگزار بکنی. باعث افتخار ما هستی و ما همیشه بهت افتخار کردیم. عکسای قدیمی که پیدا کردم این خیلی قدیمیه. این عکس آقای مصطفی عمادی، حتی آقای سید مهدی رحمتی به عنوان دروازه‌بان تو اردو دعوت شده بودن. این عکس دستشمیه که البته خیلی خوب نیفتاده. این عکس باشگاه تیم فوتسال باشگاه ستاره آشور تهران هستش. بعد عکسای باشگاه پرسپولیس هم هستش که تونستم پیدا کنم. این فکر کنم این بازی تو اهواز با نفت اهواز بازی داشتیم. این اتفاقا شب ژانویه است، یعنی ما روز بعد از ژانویه این بازی رو انجام دادیم تو اهواز که بچه‌ها اونجا سورپرایز خیلی جالبی برام داشتن. و اینا دوباره عکسای باشگاه پاس هست که حالا یه کمی هم موهام کوتاست نشون میده باشگاه پاس. منم مثل همه فوتبال بازی میکردم. حالا علاقه به فوتسال جای خودش بود، یعنی تو مدرسه جایی کوچیک، زمینای کوچیک، به هر حال فضای اینجوری نبود. گل کوچیک و فوتسال من حتی رو آسفالت گلری میکردم. الان داریم میریم ورزشگاه شهید شیرودی. اونجا مسابقات پیشکسوتان جام مرحوم یونس شکوری برگزار میشه. شروع کار مدرسین در حقیقت از کلاس سطح 3 مربیگری بود. اونجا نماینده‌های ASC منو دیدن و به عنوان مدرس انتخاب کردن. کشورهای مختلفی رفتم، از ازبکستان، ویتنام و کشورهای دیگه. تو کشورمون 2 تا کلاس برگزار کردیم و ظرف فکر کنم 20 روز آینده هم 1 کلاس تو مالزی خواهم داشت. دروازه‌بانی یه عشق دیگه. برعکس اونایی که فکر می‌کنن دروازه‌بانی با تنبلی شروع میشه، دروازه‌بانی باید علاقه داشته باشه. واقعا نمیدونم، ولی من از بچگی عاشق این بودم که شیرجه بزنم تو تختم، رو زمین، رو آسفالت و توپ بگیرم. ولی از این که واقعا از کجا شروع شد این جرقه واقعا نمیدونم. ما با تیم استیلازین قبل از اینکه صعود کنیم به پلی آف 3 امتیاز از تیم اول و دوم عقب بودیم، یعنی باید روی کاغذ 5% احتمال این رو داشت که ما صعود کنیم به پلی آف. 2 تا تیم بالای دست ما 95% صعود کرده بودن. بعد اتفاقات عجیب غریب میافتاد. اون شب ما تونستیم توی مشهد تیم اون موقع الان دقیقاً یادم نیست چه تیمی بود 2-1 ببریم و
تیم مقابلمونم توی زمین خودش باخت که این 6 امتیاز جبران شد. این 3 امتیازی که ما بازی 6 امتیازی میدونستیمش جبران شد و صعود کردیم. یه جشن بسیار بسیار یعنی بسیار اصلا با شکوهی رو گرفتیم برای آقا میشل و این صعود به پلی آف لیگ برتر. ما 3 سال تحویل داریم. یه دونه سال تحویل ایرانی، ما اول ایرانی یعنی اول نوروز، بعد سال تحویل مسیحیته که خب 11 دی ماه میفته معمولا. یه دونه سال تحویل آشوری هم داریم، اونم همون اول آپریل میفته، یعنی میشه 10 11 فروردین ماه. یعنی ما تو فروردین کلی خوش میگذرونیم. سبزی پلو ماهی عید داریم، بعد کریسمس یه جوری میشه گفت حلیم میخوریم معمولا برای نهار، ولی برای سال نو آره از بوقلمونه. میشل یکی از بچه‌های بسیار دوست داشتنی هستش که در تاریخ فوتسال من تا حالا باهاش همدم بودم و دوست و رفیق بودم. خوش اخلاق‌ترین، فنی‌ترین بازیکنای که بغل من بازی کرده، گلری که پا به توپش خیلی عالی باشه، ضربه توپش خیلی خوبه، شروع مجددش خیلی خوب شروع مجدد میکنه، از نظر اخلاقی هم که دیگه زبان زد همه است. خب اول از همه فکر کنم مهندس کریمیان و آقای ناظم شریعن که ایدی میدن. آقای ناظم شریع استاد بنده هستن، هم تو کلاس استاد من بودن، هم تو تیم ملی به عنوان سرمربی هستن. منتها قبل از اینکه رابطه کاری داشته باشیم ایشون دوست و برادر بزرگتر هست. امروز اول سال جدید سال 2019 میلادی رو آقا میشل که ما افتخار داریم در خدمتش هستیم. ما بهش تبریک میگیم، هم به خودش و به خانواده‌اش. یواشکی هم یه کوچولوی اینجا ما تایید کردیم. میشل رو من نمیگم، همه دوستانی که فوتسالی هستن میشناسنش. میشل یه پسر محبوب، آروم و دوست داشتنی و بسیار متواضع و مسئولیت پذیر. شاید یکی از دلایلی که ما برای آینده فوتسال کارش کردیم اینه که میشل تو بحث مسئولیتی که بهش میگیم به واقع خیلی پیگیری میکنه، خیلی بررسی میکنه و خیلی خوب نتیجه بهمون میده. لخ بيان شيت ختم شيخيتها وبديال دمارم برخن وكل ابن أمتي ابن أطري وكل عطراء ومشيخاي الدنيا بطلاب قاتي منتيتا خدوتا وخلمان إيد غابريخ شيرينة ممنون که به یاد ما بودید. روز عید رو در حقیقت با هم گذروندیم. برای همه به خصوص خانواده بزرگ فوتسال که برنامه تلویزیونی 2020 هم یه عضو از اون هست، آرزوی بهترین ها رو دارم. امیدوارم که در سال 2019 بسیار موفق‌تر از قبل باشن و همه با هم برای خانواده فوتسال تلاش کنند. متشکرم. خسته نباشید.